چرا هیچ وقت احساس نمی‌کنیم کافی هستیم؟ رنج به اندازه کافی، خوب نبودن و راهی برای برگشتن به خودمون موضوع این ویدئومونه. تا حالا شده موفقیتی به دست بیارید اما چند ساعت یا چند روز بعد دوباره همون حس قدیمی برگرده، اینکه هنوز کافی نیستم، هنوز به اندازه کافی خوب نیستم، هنوز اونقدری که باید موفق، زیبا، محترم، باهوش، ثروتمند، آروم، جذاب یا قابل قبول نیستم؟ جالب اینجاست که این حس همیشه سراغ آدم‌های شکست خورده نمیره. گاهی دقیقاً سراغ آدم‌هایی میره که از بیرون موفق به نظر میرسن، آدم‌هایی که کار میکنن، تلاش میکنن، یاد میگیرن، پیشرفت میکنن، اما درونشون یک صدای آرام و آزاردهنده همیشگی وجود داره که بهشون میگه خوب بود اما کافی نبود. توی این ویدیو میخوایم در مورد یکی از پنهانترین دردهای انسان مدرن با هم دیگه صحبت کنیم. حس ناکافی بودن، نه به عنوان شعار انگیزشی، نه با جمله های سطحی مثل خودتو دوست داشته باش، بلکه با نگاهی عمیق‌تر، روانشناسانه، انسانی و قابل لمس‌تر. سلام، من امیرحسین حدادیان. امیدوارم که تلاش بکنید بهتر از دیروز باشید. سوال اصلی اینه: آیا ما واقعا کافی نیستیم یا یاد گرفتیم خودمون رو فقط وقتی کافی بدونیم که چیزی رو ثابت کرده باشیم؟ اول بیاید یک تعریف درست حسابی از این موضوع داشته باشیم. حس ناکافی بودن یعنی من فقط از نتیجه ناراضی نیستم، من از خودم ناراضیم. فرق داره با اینکه بگم این کارم خوب نشد. در حس ناکافی بودن ذهن میگه من خوب نیستم. این تفاوت بسیار مهمه. یه نفر ممکنه در امتحان، کار، رابطه، ورزش یا هر چیز دیگه شکست بخوره و بگه این بار عمل کردم خوب نبود. این سالمه. این یعنی من رفتارم رو از ارزش‌های وجودیم جدا کردم. اما وقتی احساس ناکافی بودن فعال میشه، شکست‌های کوچیک تبدیل میشه به قضاوت‌های بزرگ. من بیورزم، من از بقیه عقب‌ترم، من لیاقتشو نداشتم، من دوست داشتنی نیستم، من هر چقدرم که تلاش بکنم بازم کمم. اینجا مشکل فقط شکست نیست. مشکل اینه که ما شکست رو به بخشی از هویت خودمون تبدیل میکنیم. به زبان ساده، حس ناکافی بودن یعنی ارزش خودمون رو مشروط کردیم. یعنی ناخودآگاه باور داریم که وقتی موفق باشم ارزشمندم، وقتی تایید بشم ارزشمندم، وقتی کامل باشم ارزشمندم، وقتی دیگران از من راضی باشن ارزشمندم و زمانی که اشتباه نکنم ارزشمندم. و اینجا دقیقاً نقطه ایه که انسان خسته میشه، چون هیچ انسانی نمیتونه همیشه موفق، همیشه کامل، همیشه محبوب و همیشه بی اشتباه باشه. اما چند تا ریشه داره این احساس ناکافی بودن. ریشه اول ارزشمندی مشروطه. بسیاری از ما از کودکی یاد گرفتیم که ارزشمند بودن باید اثبات بشه. شاید کسی مستقیما به ما نگفته باشه تو فقط وقتی دوست داشتنی هستی که موفق باشی، اما ممکنه این پیام از واکنش ها به درون ناخودآگاه ما نفوذ کرده باشه. وقتی نمره خوب می آوردیم بیشتر دیده می شدیم. وقتی مؤدب، آروم، موفق یا بی درد سر بودیم بیشتر تحسین می شدیم. اما وقتی ناراحت می شدیم، عصبانیت نشون می دادیم، کند بودیم، متفاوت یا ناکامل بودیم، کمتر یا بعضاً اصلاً پذیرفته نمی شدیم. در چنین فضایی کودک یاد می گیره برای دوست داشتنی بودن
باید چیزی ارائه بده، باید خوب باشه، باید مفید باشه، باید موفق باشه، باید باعث افتخار باشه، باید سربزیر باشه، ساکت باشه، دردسر درست نکنه. بعد این کودک بزرگ میشه، اما همون قرارداد نانوشته رو با خودش هم میکنه. حالا دیگه پدر و مادر یا معلم لازم نیست بالای سرش باشه. یه منتقد درونی توی ذهن شکل گرفته که مدام میگه که خب امروز چه چیزی برای اثبات خودت داری؟ اینجاست که آدم ممکنه حتی در بزرگسالی هم نتونه آروم بگیره، چون استراحت برای اون فقط استراحت نیست، انگار بی ارزش شدنه. نگفتن دیگه فقط براش نگفتن نیست، انگار خطر از دست دادن محبت دیگرانه. دیگه اشتباه کردن فقط اشتباه کردن نیست، انگار سندیه برای اینکه من کافی نیستم. اما ریشه دوم مقایسه های اجتماعیه. حس ناکافی بودن همیشه در خلأ ایجاد نمیشه. ما خودمون رو در آینه دیگران میبینیم. انسان از نظر اجتماعی طوری ساخته شده که خودش رو با دیگران مقایسه کنه. این مقایسه همیشه بد نیست. گاهی به ما جهت میده، انگیزه میده و کمک میکنه که جایگاه خودمون رو بفهمیم، اصلاحش کنیم، ارتقاش بدیم و بهش از زوایای دیگه نگاه بکنیم. اما مشکل از جایی شروع میشه که مقایسه تبدیل میشه به دادگاه. در گذشته انسان خودش رو با خانواده، همسایه، همکار یا نهایتاً چند نفر اطراف خودش مقایسه میکرد. اما امروز ما خودمون رو با هزاران نفر مقایسه میکنیم. اونها نه با زندگی واقعیشون بلکه با نسخه انتخاب شده، ادیت، ویرایش شده و نورپردازی شده زندگیشون خودشون رو به ما نشون میدن و ما خودمون رو با اونها مقایسه میکنیم. و کدوم قسمت از خودمون رو با اونها مقایسه میکنیم؟ ما پشت صحنه خودمون رو با ویترین دیگران مقایسه میکنیم. یکی بدنش رو نشون میده، یکی سفرش رو، یکی موفقیت کاریش رو جشن میگیره، یکی رابطه های عاشقانش رو به رخ میکشه، یکی خونش رو به تصویر در میاره، یکی نظم و دیسیپلینش رو در موردش حرف میزنه، یکی صبح ساعت 5 بیدار میشه، یکی درآمدش رو نشون میده و یکی زیباییش رو به تصویر میکشه. و ذهن ما اینجاست که آروم آروم نتیجه میگیره همه دارن بهتر از من زندگی میکنن. اما واقعیت اینه که ما معمولاً با تصویر کامل دیگران روبرو نیستیم. ما با لحظه های انتخاب شده اونها توسط خود اونها مواجهیم و اگر مراقبت نکنیم همین تصویرهای انتخاب شده تبدیل میشن به معیارهای ارزش‌گذاری‌های شخصی ما برای خودمون. تو چنین فضایی و در چنین جهانی آدم حتی وقتی زندگی بدی نداره باز احساس عقب موندن از یک سریا بهش دست میده. نه چون واقعا شکست خورده است بلکه چون همیشه کسی هست که از یه زاویه دیگه، یه زاویه جلوتر از ما داره به جهان نگاه میکنه و از نظر ما یه جور دیگه به نظر میرسه. ریشه سوم اما کمالگراییه. یکی از مهمترین سوخت‌های حس ناکافی بودن کمالگراییه. کمالگرایی رو نباید با استانداردهای بالا اشتباه بگیریم. استاندارد بالا میگه میخوام بهتر بشم. کمالگرایی میگه اگه عالی نباشی ارزشی نداری. استاندارد بالا انرژی میده، انگیزه میده، اما کمالگرایی آدم‌ها رو دچار رخوت و بعضاً فلج میکنه. آدم کمالگرا معمولاً تنبل نیست، اتفاقاً خیلی وقتا بسیار پرتلاشتر هم هست.
اما پشت تلاش اون آرامش نیست، ترسه. ترس از قضاوت، ترس از کافی نبودن، ترس از لو رفتن، ترس از اینکه دیگران بفهمن اونقدرها هم که فکر میکردن خوب نیست. برای همین کمالگراها گاهی یا بیش از حد کار میکنن یا اصلا شروع نمیکنن، یا پروژه رو اونقدر اصلاح میکنن که هیچ وقت منتشر نمیکنن، یا رابطه رو اونقدر تحلیل میکنن که صمیمیت رو از بین میبرن، یا ظاهرشون اونقدر کنترل میکنن که از بدن خودشون غریبه میشن، یا در کار اونقدر خودشون رو تحت فشار میگذارن که موفقیت دیگه براشون مزه و معنا و مفهوم خاصی نداره. کمالگراها و کمالگرایی یک جمله پنهان دارن: من وقتی ارزشمندم که بی‌نقص باشم. اما این بی‌نقص بودن نه انسانیه، نه پایدار، نه حتی جذاب. اون چیزی که ما رو قابل اعتماد میکنه بی‌نقص بودن نیست، داشتن صداقت، رشد، پذیرش مسئولیت و انسان بودنمونه. ریشه چهارم شرمه. در کور و قلب حس ناکافی بودن معمولاً یک احساس عمیق تری وجود داره به نام شرم. گناه میگه من کار بدی کردم، اما شرم میگه من بدم. این تفاوت کوچیک به نظر میرسه اما از نظر روانی بسیار حائز اهمیته. وقتی کسی احساس گناه سالم داره میتونه مسئولیت بپذیره، عذرخواهی کنه، جبران کنه، رشد کنه و دیگه اون کار را مرتکب نشه. اما وقتی کسی در شرم فرو میره معمولاً یا پنهان میشه یا حمله میکنه یا خودش رو دچار تخریب میکنه یا حتی وانمود میکنه که هیچ اتفاقی نیفتاده. شرم دوست نداره دیده بشه. شرم در سکوت رشد میکنه. برای همین آدمی که احساس ناکافی بودن داره اغلب اون رو پنهان میکنه. از بیرون ممکنه خیلی قوی، شیک، موفق یا حتی مغرور به نظر برسه، اما درونش پر از ترس و واهمه باشه. ترس از اینکه اگه واقعا منو بشناسن شاید دیگه دوست داشتنی نباشم. اگه ضعفمو ببینن ممکنه احترامم از بین بره. اگه اشتباهم رو بفهمن تصویری که از خودم ساختم خراب میشه. و اینجاست که آدم به جای زندگی کردن شروع میکنه به نمایش و اجرا کردن. اجرای نقش آدم‌های موفق، نقش آدم‌های قوی، نقش آدم همیشه آروم، نقش آدم‌های بی‌نیاز، نقش آدمی که هیچ چیز اذیتش نمی‌کنه. اما هرچه بیشتر نقش بازی کنیم از خود واقعیمون دورتر میشیم و هرچه از خود واقعیمون دورتر بشیم اون احساس کافی نبودنه درونمون بیشتر میشه. سندروم ایمپاستر میگه که وقتی موفقی اما بازم باور نمی کنی. یک شکل بسیار رایج از حس ناکافی بودن سندروم ایمپاستره. یعنی فرد موفقیت هایی داره، توانایی هایی داره، تجربه داره، اما درونش باور نمیکنه که همه اینها مال خودشه. مدام با خودش میگه شاید همه اینها اتفاقی بوده، شاید شانس آوردم، شاید دیگران اشتباه کردن که منو خیلی جدی نگرفتن، شاید روزی همه بفهمن که من واقعا اونقدرام خوب نیستم. این حالت مخصوص آدم‌های ناتوان نیست. اتفاقاً در میان افراد موفق، تحصیل کرده، هنرمند، مدرس، مدیر، کارآفرین و آدم‌های موفق
بیشتر دیده میشه. آدمی که درگیر این حسه معمولاً موفقیت خودش رو به خودش نسبت نمیده. اگر نتیجه خوب بشه میگه شانس آوردم، سوال آسون بود، طرف مقابلم سخت نگرفت، خیلی کمکم کردن. اما اگر کوچکترین خطایی کنه فوراً اون رو سند شخصیت خودش میدونه. دیدی من اونقدر رو هم خوب نبودم، بلد نبودم، دیدی من کافی نیستم، من که بهت میگم از پسش بر نمیام. این ذهن موفقیت ها رو کوچیک میکنه و شکست ها رو بزرگ. برای همین حتی رشد واقعی هم نمیتونه اون رو آروم کنه، چون مسئله کمبود موفقیت نیست، مسئله ناتوانی در درونی کردن موفقیت. گاهی آدم باید یاد بگیره موفقیتش رو بپذیره، نه اینکه فقط از روی اون عبور کنه. چرا بیشتر موفقیت به ما کمک نمیکنه که این حس رو درمان کنیم؟ یکی از اشتباهات رایج اینه که فکر میکنیم اگه کمی بیشتر موفق بشیم بالاخره احساس کافی بودن به ما دست میده و میاد سراغمون. مثلا میگیم که وقتی درآمدم بیشتر بشه آرومتر میشم، وقتی بدنم بهتر بشه خودم رو بیشتر دوست دارم، وقتی ازدواج کنم احساس خوشبختی و ارزشمندی بیشتری میکنم، وقتی مهاجرت کنم، وقتی مدرکمو بگیرم، وقتی پیجم رشد کنه، وقتی دیگران تحسینم کنن، وقتی فلان آدم منو بپذیره. اما اگر ریشه مسئله در ارزشمندی مشروط باشه، هر موفقیتی فقط موقتاً آروممون میکنه. بعد یه شرط جدید میسازه برامون. قبلا میگفت اگه به اینجا برسی کافی میشی، وقتی رسیدی میگه خوبه اما حالا باید به اونجا برسی. و این چرخه هرگز تموم نمیشه، هرگز، حتی با بالا رفتن سن. مشکلی نیست که هدف داشتن بده. هدف، رشد، استاندارد، تلاش و پیشرفت همگی ارزشمندند، اما خطر از جایی شروع میشه که هدفها دیگه برای ساختن زندگی بهتر نیست، برای اثبات حق ارزشمندی و زنده بودن ما هستن. آدم سالم میگه من ارزشمندم و میخوام رشد کنم. آدم زخمی میگه باید رشد کنم تا ارزشمند بشم. این دوتا جمله از بیرون شبیه همن، اما از درون دو جهان متفاوتن. راه عبور از خودانتقادی به خودشفقتیه. سوال این که حالا چی کار کنیم؟ راه عبورشه از خودانتقادی به خودشفقتی پناه ببریم. اول باید روشن کنیم که راه حل تنبلی، بیخیالی یا پایین آوردن استانداردهای فردی و شخصیمون نیست. ما توی این ویدیو نمیخوایم تلاش بکنیم که پیشرفت مهم نیست، از این صحبت کنیم که پیشرفت مهم نیست. نمیخوایم بگیم هر طوری که هستی هیچ تغییری لازم نداری. نه، حرف اینه که رشد سالم از تحقیر خودمون شروع نمیشه. بعضیا فکر میکنن اگه با خودشون مهربون باشن ضعیف میشن، فکر میکنن صدای خشن درونی باعث پیشرفتشون شده. اما واقعیت اینه که خودانتقادی شدید شاید در کوتاه مدت آدمو هول بده، اما در بلند مدت اونو فرسوده، مضطرب و بیرحم با خودش میکنه. خودشفقتی یعنی وقتی اشتباه میکنم با خودم مثل یک انسان رفتار کنم، نه مثل یک ماشین یا حتی یک دشمن. خودشفقتی 3 بخش مهم داره. اول مهربانی با خودمون،
یعنی به جای اینکه در لحظه شکست خودم رو خورد کنم، با خودم محترمانه صحبت کنم، با خودم رو نقد کنم. دوم انسانیته، یعنی یادم باشه اشتباه، ضعف، ترس و ناکامل بودن بخشی از تجربه انسانی منه، نه نشانه معیوب بودن من. سوم آگاهیه، یعنی احساساتم رو ببینم اما توی اونها غرق نشم، بگم آها الان این حس ناکافی بودن من فعال شده، نه اینکه بگم من واقعا ناکافیم. این تفاوت بسیار مهمه. ما هر فکری که داریم که نیستیم، هر احساسی که میاد سراغمون که حقیقت قطعی زندگی ما نیست. گاهی فقط باید بتونیم بگیم این یه حس قدیمیه که دوباره برگشته سراغم، من میتونم ببینمش اما لزومی نداره که ازش اطاعت کنم. پس اگر بخوایم کل این ویدیو رو توی چند تا جمله با همدیگه در موردش مجدد صحبت بکنیم، باید بگیم که حس ناکافی بودن معمولاً به این معنا نیست که شما واقعاً کم هستید. گاهی یعنی ارزش خودتون رو به معیارهایی گره زدید که هیچ وقت کاملاً در کنترل شما نیستن. تایید دیگران همیشه در کنترل شما نیست. موفقیت کامل همیشه در کنترل شما نیست. زیبایی، محبوبیت، مقایسه، نتیجه، نظر مردم، الگوریتم، بازار، خانواده، گذشته، هیچ کدوم به صورت کامل در کنترل شما نیستند. اما چیزی که میتونید آروم آروم تمرین کنید اینه: ارزش وجودی خودتون رو از عملکرد روزانه‌تون جدا کنید. شما میتونید اشتباه کنید ولی همچنان محترم باشید. میتونید کامل نباشید ولی همچنان دوست داشتنی باشید. میتونید در حال یادگیری باشید و همچنان ارزشمند باشید. میتونید عقب بیفتید ولی همچنان انسان قابل احترام و قابل اعتمادی باشید. ما وقتی سالمتر رشد میکنیم که از خودمون متنفر نیستیم. وقتی بهتر تغییر میکنیم که خودمون رو تحقیر نمیکنیم. وقتی محترمانه تر زندگی میکنیم که اول یاد میگیریم با خودمون محترمانه تر حرف بزنیم و رفتار کنیم و قضاوت کنیم. شاید سوال اصلی این نباشه که بالاخره چطور کافیشم. شاید سوال عمیق‌تر و دقیق‌تر این باشه که چه کسی به من یاد داد که کافی بودنم رو باید اثبات کنم؟ و شاید آغاز آرامش از همون لحظه‌ای باشه که به خودمون بگیم من هنوز در حال رشدم، اما ارزش من فقط به نتیجه امروز من وابسته نیست. اگه این ویدیو براتون قابل لمس بود، توی کامنت ها فقط یه جمله برام بنویسید: من کافی بودنم رو پس میگیرم. و اگر کسی رو میشناسید که همیشه خودش رو کمتر از اون چیزی که هست میبینه، لطفاً این ویدیو رو براش بفرستید. شاید همین یه جمله شروع مهربانتری برای اون باشه.